درود و عشق عزیزان، قراره با هم آموزش رایگان این کیف بسیار زیبا رو داشته باشیم. به همین زیبایی و جاداری از کفیش گرفته با هم میبافیم تا بدنه و تا بندش. فقط قبل از اینکه آموزش رو با هم ببینیم حتما اگر عضو کانالم نیستید کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو، کلی آموزش رایگان داخل پیجم میتونی ببینی. برای بافت این کیف من دارم از یه مکرومه معمولی ایرانی استفاده میکنم که 250 گرمه تقریبا، 150 متر و اینکه با قلابه گفته بین 3.5 تا 4 که من با قلاب شماره 4 میبافمش. پس من دارم با قلاب شماره 4 این کار رو انجام میدم. سرش رو هم حتما بسوزونید، با دستتون به این شکل در بیارید که این سرش باز نشه. میام یه گره میزنم به اون پهنایی که میخوام بافتم باشه، شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. من زنجیره میزنم، برمیگردم. خب من 32 تا زنجیره زدم. باز به شما بستگی داره که چقدر بخواد متراژ کارتون باشه. برای من 21 سانت شده با 32 تا زنجیره. شما ممکنه با تعداد زنجیره های کمتری شما به این حد برسید. بستگی به دست داره، بستگی به ضخامت مکرومه‌ای که برداشتید داره. پس زنجیره زدن معیار نیست. میام اولین زنجیره رها میکنم، کار رو برمیگردونم. ببینید روی این برجستگی ها، روی اینها که پشت این زنجیره ها زده میشه، من شروع میکنم به زدن پایه کوتاه. پس اولی رو رها میکنم، میام اینجا شروع میکنم به زدن پایه کوتاه. الان باید 31 پایه کوتاه داشته باشم. ببینید میام اینجا. به این ترتیب ادامه میدم. خب من تا انتها بافتم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. هر گندمی رو میگیرم و شروع میکنم به پایه های کوتاه به این شکل. این در واقع میشه رجه دومون. پس روی هر پایه من یک پایه میبافم. به این شکل ادامه میدم، دوباره برمیگردم، بافت رو ادامه میدم. بهتون میگم چند رج فعلا ببافم تا بعد برگردم. خب ببینید دوستان، بافت رو من ادامه دادم. من 14 رج بافتم، رفته برگشت. اینجا به من 10 سانت میده ارتفاع کارم. عرض کار هم 23 سانت. حالا از اینجا به بعد من میام دور تا دور باید کار انجام بدم. یعنی به انتهای کار که رسیدم، الان این رج هایی که بافته شده، میام این قسمت یک پایه کوتاه مارکر رو میذارم که این قسمت ابتدایی کار رو گم نکنم. به مارکر بردارم، به این شکل میذارم این قسمت. اول رجم گم نشه.
حالا میام دونه دونه تو فاصله ها میبافم به این شکل. ببینید روی هر کدوم میبافم. به این شکل. حالا میرسم به این گندمیای این قسمت. روی هر کدوم یک پایه کوتاه. به این شکل. بافت رو ادامه میدم. خب ببینید به انتهای این 31 پایه هم رسیدم. به این شکل میزنم. دوباره میام این قسمت میگیرم و پایه های کوتاه رو دورگیری میکنم. به این شکل. به این حالت میبافم. بافت رو ادامه دادم. دوباره میرسم این قسمت. شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه روی هر گندمی. به این شکل میگیرم و میبافم. به این حالت بافت رو ادامه میدم تا این قسمت مارکر. خب ببینید عزیزان به انتهای کار رسیدم. نخ رو یه مقدار میکشم. مارکر رو بر میدارم. میام از این قسمت پشت به این شکل این گندمی همین اول رو میگیرم و این رو به این شکل از این قسمت عبورش میدم. دوباره کار رو برمیگردونم. ببینید از این قسمتی که میبینید نخ کشیده میشه از اینجا میگیرم. این رو هم میگیرم به این شکل از توش عبور میدم. یه تک زنجیره میزنم و میام اینجا یک پایه کوتاه. این میشه باز دوباره اولین پایه کوتاه. در رج بعد دوباره میام روی هر گندمی دور تا دور پایه کوتاه میبافم به این شکل. به این حالت دور تا دور ادامه میدم. خب من دوباره به انتهای کار رسیدم. نخم رو یه مقدار میکشم. مارکر رو بر میدارم و میام از اینجا به این شکل میگیرم. به این حالت نخ رو عبورش میدم. دوباره کار رو برمیگردونم. میام از اینجا ببینید اینجا این قسمت میگیرم. نخ رو یه مقدار میکشم و به این شکل عبورش میدم. یه تک زنجیره میزنم. ببینید پس من این قسمت رو بافتم. میبینید میام اینجا روی پایه کوتاه بعدی به این شکل میگیرم و یک پایه بلند به این شکل میبافم. اینجا اتصالم رو میزنم. میام روی پایه کوتاه بعدی یه دونه میبافم.
دوباره روی پایه کوتاه بعدی به این شکل از زیر میگیرم، از زیر پایه، و به این حالت بافت رو انجام میدم. دوباره روی بعدی به صورت تک. دوباره روی این پایه به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره یک پایه کوتاه. دوباره میام اینجا به این شکل میگیرم و پایه کوتاه. یک پایه کوتاه. دوباره میام این قسمت به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه. دوباره یک پایه کوتاه. دوباره پایه کوتاه بلند. این قسمت میام از این زیر به این شکل میگیرم و میبافم. ببینید کار رو به همین ترتیب تا انتها بافت رو ادامه میدم. خب ببینید عزیزان، به انتهای کار رسیدم. اینجا پایه کوتاهم رو زدم، یه مقدار نخم رو میکشم، مارکر رو برمیدارم، میام از این قسمت که این ابتدایی هست میام به این شکل میگیرم و عبورش میدم به این شکل. حالا ببینید من الان اینجا دو تا پایه کوتاه دارم، پس میام از این دومی به این شکل نخ در میارم، این رو هم میگیرم و با هم یکی میکنم. اومدم در واقع از زیر پایه کوتاه گرفتم و یک پایه بلند بافتم. حالا میام روی این قسمت، روی این میام یک پایه کوتاه میبافم و مارکر رو میذارم. دوباره روی این پایه کوتاه میام یک پایه بلند میبافم به این شکل. پایه بلندی که منظورمه یعنی از زیر پایه کوتاه میبافم، نه اینکه پایه بلندی که یه نخ میگیرم و میبافم، نه، یعنی از زیر پایه کوتاه میگیرم. ببینید الان روی بعدی این پایه کوتاه بلند گرفتم، حالا میام کوتاه میبافم. روی بعدی پایه کوتاه میام از پایین پایه کوتاه میگیرم و به این شکل پایه کوتاه رو به صورت بلند میبافم. دوباره میام روی این قسمت یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام اینجا به این شکل میگیرم و یک پایه بلند کوتاه این شکلی میبافم تا انتهای رج به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید عزیزان، پایه کوتاه تموم شد. میام مارکر رو بر میدارم، به انتهای کار رسیدم. میام از اینجا که روی این پایه بلند هستش به این شکل میگیرم، این رو به این حالت از اینجا به این شکل، این رو هم میگیرم، عبورش میدم و همینجا یه تک زنجیره میزنم. میرم روی این قسمت یک پایه کوتاه به صورت به این شکل میبافم. دوباره مارکر رو میذارم و به این ترتیب رج‌ها هی تکرار میشه. ببینید اینجا الان شد پایه کوتاه، این قسمت میشه پایه کوتاه بلند، نه کوتاه. دوباره میام اینجا به این شکل میگیرم، این پایه کوتاه رو میبافم و اینجا یک پایه کوتاه. دوباره میام اینجا بلند پایه کوتاه رو میگیرم، این قسمت یک پایه کوتاه. به این شکل تا انتها به هر ارتفاعی که خواستم به همین شکل من میبافم. خب ببینید عزیزان، من بافت رو ادامه دادم تا 10 سانت. حالا از اینجا به بعد مدل ما تغییر میکنه. ببینید بیارمش پایین. الان این قسمت رو باید به این شکل بگیرم،
و به این حالت بیارمش بیرون. خب حالا ببینید الان 2 تا حلقه داریم اینجا. ببینید الان اینجا 2 تاست. میام روی این، چون میخوام روی گندمی پشتی دیگه کار رو انجام بدم، پس میام از این قسمت میگیرم، اینجا رو هم میگیرم و به این شکل یکی میکنم و یه تک زنجیره میزنم. اینجا رو من یه مقداری بیشتر میکشم. میام اینجا و یه تک زنجیره. حالا میام دونه دونه روی این گندمی قسمت پشت رو میگیرم و میبافم. دوباره مارکر رو میذارم. دیگه فقط با قسمت پشت ما کار داریم. الان این گندمی قسمت پشت 1 پایه کوتاه، گندمی بعدی دوباره 1 پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. دوباره بعدی 1 پایه کوتاه، بعدی 1 پایه کوتاه. به همین ترتیب دور میزنم، دوباره بهتون نشون میدم و همین بافت رو هی ادامه میدم. باز این رو بهتون میگم حالا چند ساعت در ادامه کار بافتم. خب دوباره به انتهای کار رسیدم. مارکر رو برمیدارم، میام از اینجا این رو به این شکل میگیرم، عبورش میدم، این نخ رو میبرم پشت، به این شکل میگیرم و به این حالت نخ رو میکشم. حالا الان 2 تا داریم ما اینجا نخ، من میرم قسمت پشت رو میگیرم، به این شکل مقدارم نخ رو میکشم، جمعش میکنم و یه تک زنجیره. دوباره میام پایه های کوتاه از قسمت پشت، دوباره میام اینجا، به همین ترتیب از هر گندمی قسمت پشت به این شکل میگیرم و دور تا دور میبافم. به این حالت. ادامه میدم چند رج، بهتون میگم حالا چند رج ادامه دادم و به همین شکل بافت ادامه پیدا میکنم. خب ببینید دوستان، من از اینجا تا اینجا 20 سانت بافتم. محدودیتی نداره، شما میتونید بزرگترش بکنید و باز هم بهتون گفتم پهناش هم میتونستید بیشتر کنید. حالا من دیگه اینجا نخم رو یه مقداری گرفتم و کات کردم و حالا میخوام گندمی آخر رو به این شکل، ببینید الان اینجا میام قلاب رو از اینجا وارد میکنم به این شکل و حالا میام پشت نخ رو به این حالت میدم بالا. حالا میام این برجستگی با این سر رو به این شکل میگیرم و نخ رو عبورش میدم و ببینید به همین راحتی این گندمی هم تشکیل شد. حالا میام نخ رو از این قسمت ها عبورش میدم، به این شکل در واقع پنهانش میکنم و بعد در انتهای کار با استفاده از یه فندک به این شکل این قسمت رو به اینجا مچ میکنم و اینطوری نگه میدارم تا محکم بشه. من چون تا کامل تا انتها نرفتم پس انجام میدم و بعد دیگه این کیف من آماده است. حالا بریم برای بافت دسته.
خب ببینید برای بافت دستش من میام یک زنجیره میزنم، زنجیره رو محکم نمی کنم. حالا میام 3 زنجیره دیگه میزنم. حالا کار رو برمیگردونم، میام از این قسمت اول که گفتم 4 میزنم 1 بس میزنم. این میشه، میخوایم 4 رو گم نکنیم، این میشه اولی. پس 1، حالا میام روی بعدی، 2 میام روی بعدی، 3 و حالا این میشه نخم رو میکشم. الان اینجا شد 4. حالا مارکر رو برمیدارم و ببینید الان به این شکل میام، به این حالت میگیرم. دوباره 1 مارکر رو میذارم، این میشه 2، این میشه 3 و این میشه 4. دوباره مارکر رو برمیدارم، ببینید دوباره میام اینجا، 1 مارکر رو دوباره میذارم. دیگه خودش هدایت میکنه ما رو. این الان شد 1 2 3 و اینجا 4. اگر مارکر رو نذارید این دور زدن رو گمش میکنی. حالا دوباره ببینید اینجا میشه 1، باز مارکر رو میذارم، میشه 2، اینجا میشه 3 و این قسمت میشه 4. میبینید چه بافت گرد قشنگی بهمون میده. به همین ترتیب دور میزنیم تا اون ارتفاعی که دستمون رو میخوایم. انجام میدم برمیگردم. خب ببینید عزیزان، این قسمت تموم شد. من به همین اندازه بند برام کافیه. اگر هم سانت بزنم تقریبا 38 سانت میشه. 38 سانت طول بنده و بعد میام این نخ رو وقتی که قیچی کردم سرش رو حتما با فندک میسوزونم و حالا میام سفت این رو میکشم و از این قسمت ها این نخ رو عبورش میدم. به این شکل دوباره به همین حالت توی این بدنه مخفیش میکنم و بعد میام این حلقه رو به کیف اتصالش میدم. حالا اتصال رو بهتون نشون میدم به چه شکلی و بعد کار ما تموم میشه. خب ببینید عزیزان، من این حلقه رو متناسب با کیفم انتخاب کردم و به این 2 سر وصل کردم. حالا میام این قسمت رو هم ببینید وسط رو پیدا کردم، دکمه زدم، با نخ نامرئی دوختم. حالا میام این قسمت رو به این شکل میگیرم و حلقه رو از این قسمت ها عبورش میدم. این رو هم به همین شکل به همین حالت میگیرم جفت به صورت مساوی و بعد میام حلقه رو از این قسمت عبورش میدم و دیگه کار من تموم میشه و دسته وصل میشه.